يا رسول الله وقدوتنا لن ندع حکم دست فشردن زن و مردی بیگانه، یعنی با دست سلام کردن زن و مردی نامحرم. ای برادر و خواهر عزیزم، گوش کن که در این باره، یعنی در موضوع دست فشردن زن و مردی بیگانه، پیامبر صلی الله علیه و سلم چی گفتند؟ اگر در سری یکی از شما با میخ آهنین کوبند، این برایش بهتر است از آن که به زن دست دراز کند که برای او حلال نیست. ای برادر عزیز، مضمون حدیث را گوش کن که بر سر ما اگر میخ آهنین بکوبند، این برای ما بهتر است از آن که ما زن بیگانه را دست رسانیم. هنوز هم بیشتر مسلمان ها و مسلمه ها به خاطر با دست سلام کردن به خود ظلم را روا می دانند و می گویند که دل ما صاف است، وقتی که ما دست فشوری می کنیم با زنها ما گمانی بد نداریم. ای برادران فریب خورده ام و ای خواهران فریب خورده ام، آیا دلهای شما از دل رسول الله صلی الله علیه و سلم صاف و پاکتر است؟ البته نه، خود شما این را تصدیق میکنید که دل پیامبر از دلهای ما پاکتر و صافتر بود. پس به وسوسه شیطان و انسانهای شیطان صفت فریب خورده نشوید. پس از نعمت عقل استفاده برید و چنگ به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم بزنید که نجات ما در این است. برادری عزیزم، دختری عمک، دختری عمه، دختری تقا، دختری خاله، همسری برادرت، خواهری همسرت، همه اینها و دیگر زنها با دست سلام کردنشان برای تو حرام است. با این خویشاوندان تنها می توانی با لفظ سلام بدهی. خواهری عزیزم، پسری عمک، پسری عمه، پسری تقا، پسری خاله، برادری شوهرت، شوهری خواهرت، همه این و دیگر مردها با دست سلام کردنشان با تو حرام است. با این خویشاوندان می توانید فقط با لفظ سلام بدهید. پس برادران و خواهران عزیزم، بیاید از این گناه دست بکشیم و به سوی خدا بازگردیم که خداوند توبه پذیر است و بخشنده و مهربان است. لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله، يا رسول الله وقدوتنا.